بچه‌ها سلام، من نازنینم. به ویدیو من خوش اومدین. امروز قرار بود که با 2 تا دوستای صمیمی من مبینا الهه یه رسیپی خوشمزه رو به شما آموزش بدیم، ولی برنامه اونجوری تغییر کرد که کلاً داستان عوض شد. حالا بریم با هم ببینیم که چی شده. 300 ساعت داشت روزی میداد که براش کار کنم. چی چیکار کنیم؟ همین که فردا مثلا کلاس آنلاین و اینا تو خودمون داشتیم از دست می‌دادیم رو گفتم شاید پرواز کرد رفت. این رفت دفعه چند دوم این چند روز دارم نیستیش. نه ولی در معرض شکستن. خب یه دونه هفته پیشم یه پیاله خیلی قدیمی نوشیدنی وزن کنم تو خانه. آقا اینو باز آره دیگه همه چی به وزنیه. این بکنه نظرم این چرا اینجوری شد؟ گیر کرد بازنی. نه دست داریم این 20 گرم هست یا بیشتر؟ بیشتر کمتره بیشتر مگه 80 باز کن اونشو. رقص چوب الهی کار خدماتی هم الهی پروسس اینو کجا بذارم؟ نه یخچال، در یخچال. در یخچال آره همون. الهی پنس الهی عرقمو خوش کن. خب کره و شکر با همزن برقی همزن بدم توی کابینت. ببین خود به خانه برمیگردیم. آره داشتم زمینه باشه دیدی؟ اون مجری بشه زندگی بعدیش مجری موجی بوده زندگی قبلیش. نه زندگی قبلیش بوده. بابشش بود مادر بوده. من مادر شغلش بودم. مادری بوده. میرفتم بر بچه من مادر. خیلی رو برای بچه سقوط نکرده. چون که خونه نازنین ایناست همه اینا رو هم باید بریزیم. میدونی خونه خودشون نمی‌ریختی؟ نه مبینه خیلی اصراف کار کنم. نازنین الان با قطرات آخرین هم باید در بیاره. میدونم 4 تا شکلات خوردم میخواد یه دونه کوکی رو ازم محروم. کوکی بدون شکلات میتونی بخوری. احساس میکنم دچار شخصیت نمایشی میشم بعد این مدل. الان که به خاطر دوربین هست. یه دو شخصیت نمایشی رو میدونیم ویژگیش چیه؟ نه. همیشه فکر میکنن که جلو دوربینن. کجا هست الان؟ نگاه ما نه دیگه یکم نرم میشه. جبور یکم گرم میشه نه نرم میشه.
بین کوکی یه سری سنگ چیزه نه شکلاتش هست. آرزی فکر میکنی؟ آرش فرو چک کن. اوکی کول. بذار یه دقیقه هم بزنم. یا آقا نزنین شعله‌اش روشن. درشو باز کردی. نه برای بچه ها نیست. ببین یکی از لذت ها خام خوردن ایناست. بچه دیگه اینجا واقعا من با انگوش کار کنم. خوشو من چایی میخوام. نمیدیم بله. بگیرم واسه تو کم. آره این همش کاکاوه من ماله من میبرم مثلا برای خودم. مثلا دکور زیر تخت من دیدین که مراسمه. خب این که الان زیاده که اگه بهش کنم رو خالی خالی میکنی. خالی منظور خامه؟ آره نه با نون منظورم. روزه تو چایش حل میکنم. کم باید آقا من گفتم بگوش باشه این هیچی نداره؟ سالا هست؟ چقدر سایزه باید فرق؟ خوبه دیگه. داره متنبه داشته باشه. چرا اونجا نشستی؟ ها؟ چرا اونجا نشستی؟ داشتم گفتم فرو بغل کرد. دوست داره. خوش نده؟ میگه من دوست ندارم ولی فرم دوست نداره. صحبت در چه وضعی هن کوکی ها؟ چجوری نگاه سلام یه برسونه. سریشون رو شما بزرگ گذاشتید. همشون همونجوری میشه در نهایت. نه همشون اینجوری میشه. یه سری سایزهای بزرگتره متفاوت دیگه داره. خیلی مبینم انتخاب داده به همه. من خواستم هر حالا پاشو قهوه درست کن. یه سریش هستش یه دونه شکلات میشه. یه دونه آخری خالی بودن، یکی دیگه شکلات برداشتم میشم. یه دونه اصلا یه دونه. مال تو دیگه. یه دونه شکلات گذاشتی چون قبلش سه تا من- خوردم. الا پاشو قهوه درست کن. چشم امر دیگه. پاشو آقا واقعا برو نگاه کن یه دونهش هست یه کدوم دونه این؟ شکلاته. اما آخریه. اون دیگه نگاه کن. بذار دراریم اینو. در جستجوی قهوه ساز. ساز کیه؟ این هم از این باید استفاده. اصراف نکنید. قشنگ یه تکوی قشنگ اونا رو در میاره، یه دونه نمونه الهه. من بهش فرق تو خواهی میکنم. آه چه فنجونی فرسی؟ حالا باید مراسمه همیشه یه فنجون. ببین تو فنجون بزرگ ببینید خدا وکیلی بیا تو هم نه نمیشه اون بزرگه بسه دهن. ساز اسم تو زد. این بچه ها هست تازه زبون باز.
پنجی میمونه به مثلا من باید زود بزنم وارد اینستاگرام شم. این اینستاگرام یونایتد کینگدوم اینستاگرام الهه 3 ساله هست نه بابا بذار ببینم هممون بیم بچه‌ها مرسی که این ویدیو رو دیدین و ما همراه بودین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنین. اگر ویدیو این سبکی دوست دارین برام تو کامنت ها بنویسین و کانال یوتیوب هم سابسکرایب کنین. توی ویدیو بعدی میبینمتون.